امشب در 24 متوقف شدن تمامی کمک‌های خارجی آمریکا با فرمان دونالد ترامپ. برخی نهادهای حقوق بشری ایرانی و سازمان‌های ارائه دهنده خدمات VPN میگن پیام‌هایی مبنی بر تعلیق بودجه‌شون دریافت کردن. با وجود انتقادات گسترده جهانی از جمهوری اسلامی در 44مین نشست حقوق بشر سازمان ملل، آمریکا برای اولین بار واکنشی در مورد نقض حقوق بشر در ایران نشون نداد. معاون قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه از خریداری جنگنده سوخوی 35 خبر داده. به گفته این مقام تولید تجهیزات نظامی شتاب گرفته، سامانه‌های قدیمی جمع‌آوری شده و سامانه‌های جدید جایگزین میشن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. شماری از فعالان مدنی و حقوق بشری ایران در داخل و خارج کشور نسبت به تصمیم دولت ترامپ برای توقف کمک‌های خارجی ابراز نگرانی کردند. بنا به آمار رسمی کمک‌های خارجی دولت آمریکا که آقای ترامپ در روز اول کاری خودش دستور تعلیق اونها را صادر کرده، فقط در سال 2023 حدود 68 میلیارد دلار بوده. بخشی از این مبلغ برای حمایت از رسانه‌های مستقل و سازمان‌های حقوق بشری و تمرکز بر خاورمیانه و ایران اختصاص یافته. حالا بعد از شورای ریاست جمهوری دوم ترامپ، اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال حاکی از اونه که برخی از این سازمان‌ها پیام‌هایی مبنی بر تعلیق حمایت‌های مالی دریافت کردن که ممکنه فعالیت‌های اونها رو به شدت محدود کنه. بریم به وزارت خارجه آمریکا. همکارم سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. سمیرا، مشخص هستش که دلیل این تعلیق آیا بررسی‌های اداریه یا یک سیاست بزرگتری پشت ماجراست؟ فرداد، سیاست بزرگتری پشت ماجراست. همون روزی که آقای ترامپ سوگند خورد روز تحلیفش 20 ژانویه، یک فرمان اجرایی رو امضا کرد که به موجب اون تمامی کمک‌های بشردوستانه، کمک‌های خارجی ایالات متحده به کشورهای مختلف دنیا باید متوقف میشد. چند روزی طول کشید تا وزارت خارجه و مارکو روبیو وزیر خارجه آمدند بین تمامی سفارتخانه‌های ایالات متحده، تمامی نهادهایی که با وزارت خارجه در اقصا نقاط جهان کار میکنن، به اینها اطلاع دادند که هر گونه کمک رو باید فعلا متوقف بکنن به مدت 90 روز تا بررسی های صورت بگیره، ببینن که آیا این کمک ها مناسب هست نیست، آیا ایالات متحده میخواد ادامه بده، میخواد به کل قطع بکنه، میخواد بیشتر بکنه، میخواد کمتر بکنه. اینها یعنی بازبینی همه آنچه که ایالات متحده در رابطه با کمک های خارجی انجام میداده و به شکل بلانکت، به شکل کلی این کمک ها متوقف شده بجز کمک‌های نظامی به اسرائیل و مصر. یعنی هر کمک دیگری که شما فکر بکنید رو ایالات متحده متوقف کرده. کمک‌های بشردوستانه در اوکراین، در غزه، در هایتی، در سودان، همه این کشورهایی که به هر حال برای ایالات متحده حیاتی هستند از نظر حفظ امنیت ملی ایالات متحده، کشورهای مهمی هستند مثل پاکستان، همه اینها متوقف شده. حالا راجع به ایران صحبت خواهیم کرد، اما اجازه بده قبل از ایران نگاه بکنیم به اینکه مثلا چه تأثیری این توقف خواهد گذاشت روی قاچاق جنسی دختر بچه‌ها. این مسئله تأثیر خواهد گذاشت. دسترسی مردم در کشورهای مختلف آفریقایی به آب آشامیدنی تأثیر روش خواهد گذاشت. واکسن ایدز روی این تأثیر خواهد گذاشت. تبعات بسیار زیادی خواهد داشت در این 90 روز تا ببینند که چه خواهند کرد و کلیت این توقف هم به این خاطره که مقام‌های رسمی دولت ترامپ ببینند آن کمک‌هایی که ایالات متحده داره ارائه میده آیا در چارچوب ماگا اون آمریکا رو باز هم بزرگ کنیم میگنجه یا نه. آقای مارکو روبیو میگه که هر کمکی که ما میکنیم باید به 3 تا پرسش جواب آری بده. آیا این کمک آمریکا رو امن‌تر میکنه؟ آیا این کمک آمریکا رو قوی‌تر میکنه؟ آیا این کمک آمریکا رو آبادتر میکنه؟ اگر جواب این 3 سوال بله بود، این کمک ها رو ادامه خواهیم داد. حالا بیایم روی ایران نگاه بکنیم. بسیار تاثیرگذار خواهد بود. نگاه بکنیم ببینیم که کارشناسان در حوزه اینترنت آزاد چه دارن میگن، کارشناسان حقوق بشر چه دارن میگن. گذشته از بحث حقوق بشر، از فهرست کردن مفاسد اقتصادی مقام‌های جمهوری اسلامی که همه اینها یک بخشیش را افرادی انجام میدادند که فاندها و کمک‌های مالی دولت ایالات متحده و وزارت خارجه آمریکا رو میگرفتند. گذشته از اینها ما بحث VPN رو داریم که بسیار بحث مهمی هست. اگر یادتون باشه در جریان جنبش زن زندگی آزادی ایالات متحده یک از اقداماتی که آمد انجام داد
داد این بود که آمد اون مجوزهای کلی که در رابطه با ارائه خدمات اینترنتی و تک به داخل مردم ایران بود اونها رو بروزرسانی کرد تا کمپانی‌های بزرگ بتونند به مردم در داخل ایران خدمات ارائه بدند. و قبل از اینکه بایدن هم از کاخ سفید بره در انتهای سال گذشته میلادی یک نشست اینها گذاشتن با رؤسای غول‌های تک و ازشون خواستن که پهنای باند بیشتری بدن به ابزارهایی که دولت ایالات متحده ابداع کرده، ساپورت مالی میکنه و در اختیار کشورهای قرار میده مثل ایران، مثل کره شمالی، کشورهایی که درشون سانسور اینترنتی وجود داره. الان این کاری که دولت ترامپ کرده روی وی پی ان هم تاثیر خواهد گذاشت اگر که وی پی ان هایی که دولت بایدن در اختیار مردم قرار داد، نه دولت بایدن، در مجموع در این سالها وی پی ان هایی که ایالات متحده ساپورت مالی کرد، حمایت مالی کرد، در اختیار مردم قرار دادند، اگر اینها متوقف بشه مردم در داخل ایران ممکنه به سراغ ابزارهایی برند که پشت اون ابزارها جمهوری اسلامی ایستاده و خطرات بیشتری برای اطلاعات مردم وجود خواهد داشت. راجع به گردش آزاد اطلاعات جمهوری اسلامی میتونه راحت‌تر کنترل بکنه جامعه مدنی ایران و جامعه شهروندی. پس حالا خیلی کوتاه اتفاقی که افتاده، بله روی بحث حقوق بشر، فعالان حقوق بشر بسیار تاثیر منفی خواهد گذاشت روی زندگی تک تک ایرانی ها که 1/5 جمعیت ایران از وی پی ان های استفاده میکنن که ایالات متحده حمایت مالی میکنه. روی زندگی اینها تاثیر مستقیم خواهد گذاشت. بسیار سریع هم این اتفاق خواهد افتاد، چرا که اگر پول هایی که به وی پی ان میره، اگر این پول ها نرسه، این وی پی ان ها در داخل ایران دیگه فرداد کار نخواهند کرد. ممنونم از تو سمیرا قره، خبرنگارمون در وزارت خارجه آمریکا. لادن بازرگان از اعضای سازمان دادخواهان ایران از اورنج کانتی کالیفرنیا هم به ما پیوسته. خانم بازرگان، فعلا تعلیق از توقف کامل نیست، ولی اگر این تعلیق طولانی بشه یا حتی ختم به توقف کامل بشه، به نظرتون چه تأثیری میذاره بر نهادهای ایرانی و سازمان‌هایی که دارن خدماتی مثل وی پی ام میدن، مثل رسانه‌هایی که کمک‌های مالی از دولت آمریکا میگیرن که انصافاً در مقایسه با کشورهای دیگر غربی خب سخاوتمندترین کمک‌ها رو در این زمینه‌ها می‌کرد؟ متاسفانه آقای ترامپ همیشه همه رو سورپرایز میکنن با کارهایی که انجام میدن. امید ما الان باید با آقای مارکو روبیو باشه که خودش از یک خانواده کوبایی است و تجربه داره خانواده‌اش که یک کشور دیکتاتوری چه بلاهایی میتونه به سر مردم بیاره و الان داره پشت سر هم معافیت‌هایی برای جاهای مختلف میده، از جمله همین غذا به کودکان در غزه و اینها رو معافیت داده. اینه که باید دید که حالا در مورد ایران چه تصمیمی میگیرن. البته همه اونها برمیگرده به برنامه بزرگتری که دارن. آیا واقعا با ایران سر میز مذاکره میشینن و مذاکره میکنن و مردم ایران رو میفروشن یا نه؟ ولی باز همه اینها به ما ثابت میکنه که دشمن ما رو واقعا خودمون باید از بین ببریم و نمیشه خیلی روی چیزهای دیگه حساب کرد. اما من بعید میدونم که دولت ترامپ بتونه به هیچ نوع مذاکره با جمهوری قراردادی با جمهوری اسلامی ایران برسه و احتمالاً این کمک‌ها رو مجددا وصل میکنه. الان بیشترین فشارش روی مسائل مهاجرتیه و روی این مسئله هستش که مطمئن بشه که این پول‌هایی که میره به دست تروریست‌ها نرسه. چون بعد از 7 اکتبر هم دیدیم که خیلی از این کمک‌هایی که آمریکا میداد در واقع به دست حماسی‌ها میرسید که بچه‌های غزه رو مخشویی بکنن در مطالب درسی که درس میدادن و کسانی که اصلا معلمین سازمان ملل بودن در واقع با تروریست‌ها هم دستی می‌کردن. یعنی که واقعا برنامه‌ها باید بازبینی بشه و متأسفانه تر و خوش دارن با هم میسوزن و بعد امیدوار بود که مارکو روبیو بتونه سریع‌تر به مسائل ایران رسیدگی بکنه و برای اونها معافیت بده. خانم بازرگان، میدونم که دقیقاً 1 هفته و 90 دقیقه از سوگند خوردن آقای ترامپ بیشتر نمیگذره و خب هنوز خیلی از سیاست‌های خارجی او ممکنه مبهم باشه، ولی تا اینجای کار در همین 1 هفته که کم اتفاق هم نبوده، آنچه که تا الان دیدیم به نظر خیلی متفاوته با اون تصور فشار حداکثری که قبل از روی کار اومدن او خیلی از فعالان سیاسی ایرانی به دنبالش بودن. مسلما البته خب من خودم تو کمپ ترامپ نبودم و مطمئن بودم که این کارها رو میکنه. در دور قبل هم دیدیم که با دیکتاتورهای دنیا آبگوشت میخورد و خیلی هم باشون خوشحال بود. اما مسئله اینجاست که اینجور کمک‌ها رو کنگره آمریکا قانونش رو پس کرده و این دست کنگره است و رئیس جمهور دفعه پیش هم آقای ترامپ همین‌ها رو استاپ کرد سر برنامه کرونا و این حرفا، اما نتونست حرف خودش رو پیش ببره و مجبور شد که
کمک‌ها رو برگردونه. حالا این بار هم ما همین امید رو داریم و مسئله دیگه اینه که چه کسی دلش نمیخواد که کشورش بدون خونریزی به نتیجه‌ای برسه. مسلماً همه ما دلمون میخواد که جمهوری اسلامی این رژیم وحشی که هست نبود، این رژیم اهریمنی نبود و میتونست با دنیا تعامل بکنه. حالا آقای ترامپ هم به زودی خواهد دید که اینها جز گول زدن کشورهای غربی و مذاکره، فقط برای مذاکره کار دیگری نمی‌کنن و نمیتونن ماهیت خودشون رو که یک ماهیت ضد غربی، ضد فرهنگ دموکراتیک، ضد وجود اسرائیل و همه اینهاست عوض بکنن. ولی حالا اینکه یک شانسی به دیپلماسی داده بده ببینیم که به کجا میرسه. ولی حتما همونجور که رئیس جمهورهای قبلی آمریکا شکست خوردن در این دیپلماسی، ایشون هم شکست خواهد خورد و به این نتیجه خواهد رسید که به جز فشار حداکثری کار دیگه ای نمیشه با جمهوری اسلامی ایران کرد. ممنونم. لادن بازرگان از اعضای سازمان دادخواهان ایران از اورنج کانتی کالیفرنیا. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، تصمیم دولت ترامپ برای تعلیق 90 روزه کمک‌های خارجی دسترسی میلیون‌ها ایرانی به VPN-های امن رو در معرض خطر قرار داده. این VPN-ها که تحت حمایت دولت آمریکا ارائه می‌شدند، یکی از مهمترین ابزارهای شهروندان برای دور زدن سانسور اینترنتی جمهوری اسلامی محسوب میشن. کارشناسان هشدار دادند که توقف این حمایت‌ها راه رو برای اجرای کامل پروژه اینترنت ملی جمهوری اسلامی هموار کرده و آزادی دسترسی به اطلاعات رو به شدت محدود خواهد کرد. مهدی سالمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا کانادا، به ما پیوسته. آقای سالمی‌فر، چقدر این نگرانی‌ها بجا هست یا واقعا ابزارهای تجاری و آزاد دیگری هست که ایرانیان در خلأ حمایت‌های آمریکا بتونن از اونها استفاده کنن؟ بله، ببینید بر اساس گزارشی که در کاخ سفید منتشر شد، فکر می‌کنم سپتامبر سال گذشته بود، یعنی اوایل شهریور ماه، کاخ سفید هم جلسه‌ای بر اساس اون گذاشت با غول‌های فناوری که در گزارش هم خانم قرایی اشاره کردن و کاخ سفید خواست از گوگل و کلادفلر و اینا که به مردم ایران کمک بکنن. اما خب این شرکت‌ها و غول‌های فناوری خیلی پا پیش نذاشتن. از طرف دیگه آمارها چیز دیگه نشون میداد، یعنی بنیاد صندوق فناوری باز هر همون روز در حاشیه این جلسه آمارهایی رو منتشر کرد که نشون میداد در حقیقت این کمک‌های ایالات متحده برای VPN از زیر $10 میلیون در سال 2022 به بالای $30 میلیون در سال 2024 رسید. یعنی همزمان با شروع جنبش مهسا یک سرمایه گذاری در زمینه آزادی بیان دولت آمریکا کرده در VPN ها و وقتی به نتایجش نگاه میکنیم میبینیم که کاربران VPN هایی که وزارت خارجه ایالات متحده طبق همین برنامه ازشون حمایت میکرد از زیر 20 میلیون نفر در تقریبا 2 سال پیش رسیده به بالای 45 میلیون نفر که 25 میلیون کاربر یونیک ایرانی داشت. یعنی 25 میلیون ایرانی، 25 میلیون دستگاه ایرانی یا اکانت ایرانی از اینها داشتن استفاده میکردن که حالا به هر حال گفته میشه که 20 میلیون کاربر در حال حاضر دارن استفاده میکنن و این بودجه برای 90 روز قطع میشه. خب این بستگی داره به اون شرکت ها و اون در حقیقت سازندگان VPN ها که توی این 90 روز چجوری میتونن پشتیبانی از کاربران خودشون رو انجام بدن، چون این پشتیبانی ها هزینه های بسیار زیادی داره و این پول صرف همین پشتیبانی میشده و الان متوقف شده. ما میدونیم که این مسیر حیاتی هم هست، چون در حقیقت این چیزی که یکی از اون چیزهایی که کمک کرد که جمهوری اسلامی بعد از کشته شدن جاویدان مهسا امینی شرایطی مثل آبان 98 رو به وجود نیاره، فناوری هایی بود که مثل ویتوره، مثل آتلاین که هم روزهای اول گوگل گذاشت روی صفحه اولش، اینها همه کمک کرد که اون موج خفقان شکل نگیره و اصلا جمهوری اسلامی نتونه به طور کامل صدا رو قطع بکنه. اما به هر حال قطع شدن این خطر رو به وجود آورده که اگر حرکت دیگه ای اتفاق بیفته دیگه این پشتیبانی ها وجود نداره، این حمایت های مالی وجود نداره، این نگرانی ها رو جدی کرده، حداقل برای 90 روز. چقدر این حمایت‌های مالی قابل توجه بودن آقای سالمی‌فر؟ یعنی اونقدری هستند که نهادهای مستقل دیگه بتونن اونا رو جبران بکنن یا ابزارهای دیگری که به صورت آزاد بدون حمایت‌های دولت آمریکا هستن بتونن این خلأ رو پر بکنن، یا خیلی بزرگتر از این حرفاست و واقعا نیاز به حمایت آمریکا وجود داره؟ ببینید بودجه‌ای که در حقیقت صندوق فناوری باز
اعلام کرده مشخصه 30 میلیون دلار. و خب این 30 میلیون دلار واقعا چیزی نیست که مثلا فعالین حقوق بشر ایرانی در مثلا سیلیکون ولی که میگم منظورم در سان فرانسیسکو نیست، همه صنعت تک در آمریکا، در فرای آمریکا نتونن جمع بکنن، روی هم بذارن و کمک بکنن. اما مسئله این لحظه‌ای و فوری بودن این اتفاقه. در این حال توی رده بالای تکنولوژی هم ما می‌بینیم که بارها صحبتش شده که مثلا در بین سران گوگل، سران متا، اینها هم خیلی تمایلی ندارن. همین که راستی آزمایی رو تعطیل کردن توی متا، حداقل برای آمریکا، اینا نشون میده که بیشتر ترجیح میدن چون اینا تاجر هستن، در نهایت کارگزار دموکراسی نیستن و کارگزار سهامدارشون هستن. باید در شرایط فعلی اونا هم نجات پیدا بکنن، صنعتشون رو به بیزنسشون و کسب و کارشون نجات بدن. بنابراین این که رو کمک مستقیم مثلا گوگل و کلادفلر در شرایطی که کاخ سفید ازشون می‌خواست کمک بکنن اینا کمک نکردن، در این شرایط خیلی سخته بشه حساب کرد. ولی در مجموع پول سنگ بزرگ نیست. این چیزی که داره کمک میکنه که همین 10-20 VPN مجانی که هر چند وقت یه بار سروراشون عوض میشه، DNSشون عوض میشه، مردم خودشون رو به هر حال 20 میلیون نفری که دارن استفاده میکنن، اینها بتونن همچنان این راه تنفس رو نگه دارن. میشه جامعه ایرانی دور هم جمع بشه و کاری بکنه، اما خب اون احتیاج داره بشه که یه هسته اولیه‌ای که فعلا چیزی حرکتی نمی‌بینیم. شاید این شوک امروز کمک بکنه، همونطور که خانم بازرگان گفت خودمون هستیم که باید خودمون رو نجات بدیم. ممنونم از شما. مهدی سالمی فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا کانادا. در جریان 44مین نشست بررسی دوره جهانی حقوق بشر سازمان ملل که چند روز پیش در ژنو برگزار شد، آمریکا برای اولین بار واکنشی درباره گزارش‌های متعدد در مورد نقض حقوق بشر در ایران نشون نداد. جمهوری اسلامی به دلیل سرکوب و رفتار خشونت‌آمیز با زنان و دختران ایرانی و همینطور استفاده از مجازات اعدام و سرکوب مخالفان با انتقادات گسترده جهانی روبروه. نماینده بریتانیا در این نشست با انتقاد از کارنامه حقوق بشری در ایران، وضعیت رو برای زنان، مدافعان حقوق بشر، اقلیت‌های قومی و روزنامه‌نگاران ناگوار توصیف کرد. کاظم غریب‌آبادی، معاون وزیر خارجه جمهوری اسلامی، اما با رد این گزارش‌ها وضعیت ایران رو مطلوب و گزارش‌ها رو غیر واقعی و سیاسی خوند. رویا برومند، مدیر اجرایی بنیاد عبدالرحمن برومند از واشنگتن با ماست. خانم برومند، در این 4 سال گذشته که در مورد ایران، در مورد وضعیت حقوق بشر ایران در این نشست بررسی کردین، اولین بار هست که آمریکا صحبت خاصی نمیکنه. آیا به نظرتون این فقط یک موضوع تازه روی کار آمدن دولت آقای ترامپ و احتمالاً باقی موندن بعضی از اعضای کابینه قبلی در وزارت خارجه است، یا یک سیاست روشن‌تری هستش که آمریکا الان داره دنبال میکنه در مقابل ایران؟ ببین، گفتن این مشکله، ولی باید یادآوری کنم که دوره اول آقای ترامپ اصلا صندلی خودش رو تو شورای حقوق بشر ترک کرد آمریکا، یعنی از شورای حقوق بشر آمد بیرون. بنابراین به نظر من یه تداومی تو سیاستشون هست که نشون میدن که باور ندارن به این سازوکار بین المللی که در واقع تنها جایی هست که ما میتونیم در مورد نقض حقوق بشر ایران رو به چالش بکشیم و خب اعتقاد زیادی ندارن دیگه. یعنی به هر حال امیدوارم که این ادامه پیدا نکنه، چون به هر حال نفوذ آمریکا در سازمان ملل همیشه میتونه کمک کنه. یعنی حتی اگر که مستقیما وارد عمل نشن، از پشت میتونن کشورهای مختلف رو ترغیب به رأی دادن یا رأی ندادن بکنن. بنابراین خیلی علامت خوبی نیست به هر حال. وقتی اینو میذاریم در کنار اتفاقات دیگری که در این یک هفته گذشته پیش آمده خانم برومند، از جمله همین گزارش قبلیمون در مورد توقف کمک‌های مالی آمریکا به نهادهای مختلف حقوق بشری و سازمان‌هایی که مثلا خدمات VPN در ایران ارائه می‌کنن، وقتی اینو میذاریم در کنار قطع ارائه خدمات امنیتی به بعضی از چهره‌های دولت خود آقای ترامپ در دور اول مثل آقایان پومپئو و جان بولتون، و دوباره باز میذاریم کنار دیداری که ادعا میشه آقای ماسک با سفیر ایران در سازمان ملل داشته، حرفایی که آقای ترامپ از احتمال مذاکره میزنه، این چه تصویری به ما میده از رویکرد دولت جدید آمریکا در مقابل جمهوری اسلامی؟
من فکر میکنم همه اینها رو نمیشه یک جا دید. یعنی ما الان یک حالت انتقامی داریم، یعنی به هر حال آقای ترامپ آدمی نیست که از خطاهای افراد بگذره ولی این قضیه آقای بولتون و اینها یه خورده به خاطر این احتمالاً، اما قطع کردن این بودجه ها یک مسئله ایدئولوژیک هم هست. یعنی اگر که شما نگاه کنید به اظهارات آقای روبیو و دستوراتی که دادن به سازمان‌های آمریکایی، نهادهای آمریکایی که کمک میکنن به توسعه، کمک میکنن به حقوق بشر، حالا هر جا، چون بالاخره آمریکا بزرگترین حمایت مالی رو از حقوق بشر و از توسعه در دنیا میکنه، یعنی بزرگترین حامیه. خب پیداست که تمام حقوق اقلیت‌های جنسی، اقلیت‌ها به هر حال، و حتی برابری زنان که تو برنامه ها هست مورد هدف هستن. یعنی به گفتن به این نهادها که هر جایی که شما تو پروژه هاتون برابری زن و مرد هست یا توجه به اقلیت هاست که وارد پروسه بشن و استخدام بشن و یا حقوق اقلیت های جنسی، اینها رو باید همه رو کنسل کنید. این به نظر من موقتی نیست، یعنی این کاملا ایدئولوژیکه و متاسفانه تاثیر خیلی زیادی هم خواهد داشت دیگه. حالا این که فکر میکنم باید صبر کنیم. ولی چاقوی دولبه‌ای نیست خانم بور. من کاملا متوجهم وقتی میگید ایدئولوژیک منظورتون چه است، چون بالاخره خیلی از این دغدغه‌های لیبرال و پیشرو خب خیلی با گروه خونی چهره‌های دوربر آقای ترامپ ممکنه نخونه، ولی در عین حال خب اینها ابزارهایی هم هستن که هر دولتی در آمریکا میتونه استفاده بکنه برای بعضی از حکومت‌های سرکوبگر مثل کره شمالی، مثل جمهوری اسلامی. شاید به طور کلی و ایدئولوژیک از اونها خوششون نیاد از موضوعات اینچنینی، ولی بالاخره اهرمیه که میتونه از اونها برای فشار استفاده بکنه. چطور به نظرتون دولت جدید آمریکا تا الان بازی کرده و آیا این ابزار رو به همین راحتی از دست خواهند داد؟ نمیدونم، من امیدوارم که نه، برای اینکه از صحبت‌های آقای روبیو میشه اینو فهمید که ما برمیگردیم به سیاست‌های آمریکا در دهه 70 میلادی 60 میلادی، زمانی که خب فقط منافع ما و اون زمان خب فشاری نبود روی دیکتاتوریایی که با آمریکا روابط خوب داشتن یا حتی دیکتاتوریای دیگه فشار خاصی برای حقوق بشر نبود و نهایتاً باعث شد که حرکت‌های خیلی رادیکال در کشورها خب تقویت بشن. ایران خب انقلاب، کشورهای دیگه هم حرکت‌های اسلامیشون تقویت شدن و نهایتاً باعث شد که هم برای آمریکا خطرهای خیلی زیادی پیش بیاد و خرج خیلی زیاد از نظر امنیتی، ولی جان افراد از دست بره. یعنی اگر که حقوق بشر وارد سیاست‌های آمریکا شد یواش یواش، حالا از دوران کارتر ولی بعد از کارتر ادامه پیدا کرد، به خاطر این بود که اون سیاست‌ها نتیجه خوبی نداشتن. یعنی برای آمریکا در دراز مدت به منفعت آمریکا نبودن. حالا کشورهایی که متقابل رو ولشون کنین، یعنی حالا اینکه به نفع ایران باشه یا به نفع یک کشور دیگه اینا مهم نیست. خود آمریکا متوجه شد که منفعتش تو این هست که کشورها در دنیا بیشتر دموکراتیک باشن، هم برای بیزنس بهتره، برای اینکه میتونن با خیال راحت با این کشورها مراوده اقتصادی داشته باشن، هم برای امنیت همه، هم که خطر جنگ رو کم میکنه. خب الان شما ببینید ایران تمام منطقه رو به آب و آتیش کشیده دیگه. بنابراین این اظهارات آقای روبیو یه خورده نگران کننده هستند و من امیدوارم که افرادی که در داخل دولت آقای ترامپ بیشتر متوجه پیامدهای دراز مدت تغییر رویه‌ای به این رادیکالی هستن، یواش یواش بتونن حرف منطق رو یعنی منطق رو دوباره وارد این بحث بکنن. چون به هر حال اولا 3 ماه برای اون تعداد اون بودجه‌ای که آمریکا داره خرج میکنه 3 ماه امکان نداره بتونن تمام این پروژه ها
رو چک کنن و ببینن براشون. میدونین یعنی یه چیز واقع بینانه ای نیست الان، منتها خب اطلاعات اینقدر کمه که ما نمیتونیم بدونیم که واقعا هدف چیه، کی، یعنی خودشون هم من فکر میکنم خیلی نمیدونن که چه جوری میخوان این کارو بکنن، چون کسایی که تو وزارت خارجه هم مسئول این پروژه ها هستن اونا هم اصلا کاملا براشون تاریکه که این قضیه الان چی میشه، کجا چی میشه. بله. فقط میدونین بنابراین فقط الان تنها چیزی که هست پیامدش رو افرادی که به هر حال زندگیاشون از این پروژه ها میگذره و اون افرادی که مقابلن. همون مسئله اطلاعات شما گفتین راجبش صحبت شد، ولی به هر حال دیکتاتوریا، حکومت های خودکامه همیشه میخوان که مردمشون و افراد فعال فکر کنن که هیچ کس در دنیا اهمیتی به سرنوشتشون نمیده و تنها هستن. یک اهمیت بزرگ این پروژه ها اینه که به مردم میگه نه اینجور نیست. بنابراین قطع کردن اینها پیام خیلی جالبی هم نیست به مردم. ممنونم از شما رویا برومند، مدیر اجرایی بنیاد عبدالرحمن برومند از واشنگتن دی سی. دونالد ترامپ در دوران کارزار انتخاباتیش وعده داده بود که سیاست فشار حداکثری رو علیه جمهوری اسلامی باز می‌گردونه و با اینکه قصد حمله نظامی نداره اما هیچ وقت اجازه نخواهد داد تهران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. با آغاز دومین دوره ریاست جمهوری او، مقامات جمهوری اسلامی بارها سیگنال مذاکره ارسال کردن و ترامپ هم هنوز درباره تحریم‌ها یا مذاکره با ایران تصمیمی نگرفته. همزمان چهره‌های کلیدی سیاست فشار حداکثری مثل جان بولتون، مایک پومپئو و برایان هوک هم دیگه در حلقه نزدیکان ترامپ نیستن و حتی به دستور رئیس جمهوری جدید حفاظت امنیتی دولتی خودشون رو از دست دادن. از سوی دیگه در تازه‌ترین اظهارات از سوی مقامات ایران، معاون سیاسی وزیر خارجه از مشورت با دوستان جمهوری اسلامی درباره دولت جدید ترامپ خبر داده و گفته تهران ایده‌هایی داره اما برای بدترین سناریو هم آماده میشه. آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند و بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی در کالیفرنیا با ما هستند. آقای کیان، در چند روز گذشته در واشنگتن دی سی من با بعضی از این چهرهایی که اتفاقا در سازمان‌ها و نهادهای کار می‌کنند که پیرو به سیاست‌های فشار حداکثری بودند و هستند صحبت می‌کردم. دست کم در خفا خیلی‌هاشون به نظر میرسه که در همین هفته اول روی کار آمدن دولت آقای ترامپ تا اندازه‌ای نگرانند. چقدر به نظرتون این نگرانی‌ها مشروعه و واقعا ممکنه سیاستی در دوره دوم آقای ترامپ در مقابل جمهوری اسلامی ببینیم که با اون حرفای فشار حداکثری خیلی متفاوت باشه؟ بله، با درود به شما و بینندگان و شنوندگان بسیار محترم و درود به آقای دکتر سامی. ببینید، دیپلماسی مسیر پیچیده است، پیچ و خم زیادی داره. این که ما هر حرکتی رو ترجمه بکنیم بگیم نه آقای ترامپ هم اومدن و بخوان بسازن با جمهوری اسلامی و اینها، من فکر میکنم که بایستی پای و مبنای محکمی داشته باشه که نداره. ببینید مثلا همین مسئله قطع بودجه کمک ها رو نگاه بکنید. 65 میلیون دلار مالیات دهنده آمریکایی بودجه میذاره که یک سری عملیاتی انجام بشه و کارشناس محترم در برنامه شما گفتن خب یه عده زندگیشون از این راه میگذره. ببینید سیاستگزار آمریکایی و مالیات دهنده آمریکایی نمیاد 65 میلیون دلار خرج بکنه که زندگی یه عده از این راه بگذره. خرج میکنه که ببینه چه نتیجه‌ای در تطابق و در مسیر به تحقق رساندن هدفهای سیاسیش داره. و خیلی طبیعیه بودجه رو موقتا قطع کردن که نگاه بکنن و ببینن که تأثیرش چیه. این نیامده که خرج زندگی یه در رو تأمین بکنه که فاند بگیرن و بتونن که، ولی در اینجا یه جزئیاتی هم هست. اون قسمتی که مثلا VPN رایگان رو متوقف میکنه، خب این میدونید وقتی که آتش میگیره تر و خشک با هم میسوزن. اینه که این جور نمونه ها این ادعا رو میتونه بهش تشویق بده که بله دولت آقای ترامپ اومده و قصد سازش با جمهوری اسلامی داره. به هیچ عنوان این که آقای ترامپ تمام هم و غمش رو امروز و سیاستش رو روی متوقف کردن برنامه هسته‌ای دولت جمهوری اسلامی در ایران می‌دارن، باستی بهش توجه بیشتری کرد. یکی این اولین قدمه. صبر داشته باشید. آقای ترامپ مصمم هست که با این، ببینید آقای ترامپ 34 محکومیت قضایی، 2 سوء قصد به جان خودش،
این همه فشار رو تحمل نکرده که برسه به جایی که میراث سیاسیش این باشه که جلوی آیت الله خامنه‌ای کوتاه بیاد. این منطقی نیست. البته من کاملا متوجه هستم که مخالفین سیاست آقای ترامپ میخوان این خبر رو پخش بکنن با کوچکترین حرکتی که مسیر دیپلماتیک یکی اول جمهوری اسلامی هیچ گزینه‌ای نداره، آقای ترامپ و دولتش همه گزینه‌ها رو دارن. بنابراین تصویر رو وارونه جلوه ندیم. آقای ترامپ قصد سازش با جمهوری اسلامی رو نداره، دلیلی هم براش نداره، هیچ مشکلی رو براش حل نخواهد کرد و شاید مورد دیگر کنار گذاشتن شخصیت‌هایی مثل آقای براین هوک، آقای پومپئو و آقای بولتون به هیچ عنوان نشانه‌ای نیست که سختگیرها به کنار رفتن. به هیچ عنوان. آقای مارکو روبیو وزیر خارجه ایالات متحده بسیار سختگیرتر خواهد بود در ارتباط با جمهوری اسلامی. فراموش نکنیم که تبار ایشان هم جزو کسانی است که معترض بودند. ایشان کاملا درد و رنج مردم ایران رو حس میکنن، ولی فردا آقای ترامپ میدانه چی کار میکنه. بنابراین واسه به ایشان اجازه داد که مسیر دیپلماتیک خودش رو طی بکنه. هیچ رئیس مملکتی نمیآید بگوید که من فردا عزمم رو راسخ کردم که جمهوری اسلامی رو من سرنگون بکنم. این وظیفه رئیس دولت ایالات متحده آمریکا نیست. حق و مسئولیتش هر دو متوجه مردم ایرانه و اونها جانشون رو دارن میدن که با این دولت سفاک بیکفایت جمهوری اسلامی غیر قابل تصحیح بتونن باش روبرو بشن. بنابراین تصویر رو وارونه جلوه ندیم، آنچه را که هست هر دو طرفش رو بگوییم و مسیر دیپلماتیک رو قبول کنیم. این همینه، مسیر دیپلماتیک یکی. آمریکا نمیتواند بنشیند به جمهوری اسلامی بگوید که امروز همه کارهایی رو که داری انجام میدی که به ضرر من و مردم ایالات متحده است متوقف کن. این مسیر دیپلماتیک نیست. مسیر دیپلماتیک بیاد این دیوار محکم رو یه آجرش رو که میتونه برمیداره، این دیوار بتونه که آماده فرو ریختن بشه و نمیگه که هدف من تغییر رژیمه، ولی نتیجه کارش به طور طبیعی مردم ایران این رژیم رو دیگر نمیخواهند و این حرکات کمک نخواهد کرد به ماندن رژیم. آقای حسامی، شما هم همینطور فکر میکنید آیا که یکم زود هنگام هست برای قضاوت در مورد تصویر کلی سیاست خارجی دولت دوم آقای ترامپ در مقابل جمهوری اسلامی؟ میدونم که ابهامات و سردرگمی های زیادی به خصوص در واشنگتن در بین اندیشکدهای مختلف وجود داره که به چه سمتی او خواهد رفت، ولی در این حال آیا طبیعی نیست که بالاخره در ابتدای کار دست کم یک شانسی به دیپلماسی بده؟ دست کم همونطور که وعده داده از منظر کارآمد کردن دولت فدرال بخشی از این بودجه های هنگفت رو در نهادهای مختلف متوقف بکنه و خب در نتیجه اون به قول آقای کیان ممکنه تر و خشک در ابتدا با هم بسوزن. بله، با درود. ببینید صورت مسئله رو اگر واقع بینانه نگاه کنیم یا عوض کنیم شاید مسئله روشن‌تر بشه. یکی این که همونجور که میدونید انتخابات یک عواقبی داره، از جمله این که بالاخره رئیس جمهور منتخب یک تصمیماتی میتونه بگیره، طبق قانون اساسی یک قدرت‌هایی داره که میتونه استفاده کنه، از جمله سیاست گذاری، هم مسائل داخلی هم خارجی، هم این فرمایشی، یعنی دستورهای فرمایشی. راجع به قطع به اصطلاح کمک ها، ایران فقط مسئله VPN ایران نیست. کودکان اطفالی هستن که به واکسن احتیاج دارن در آفریقا، در آسیا. اوکراین در جنگ و احتیاج به کمک داره. عرضم بزرگتون که زنان باردار هستن که احتیاج دارن به کمک نرس و دکتر. و بعد از همه مهمتر مسئله غذا، آرد، گندم، جو، تمام اینا قطع شده واسه 90. خب این جزء حیطه قدرت پرزیدنت هست و این کارم انجام شده. اما من فکر نمی کنم که از نظر ایدئولوژی در واقع یک تفاوتی نبینی بین لیبرالا و محافظه‌کاران، هم از نظر سیاست خارجی هم از نظر سیاست داخلی. بنابراین درسته ایشون میتونن تصمیم بگیرن و بعد بررسی کنن، اما صورت مسئله اینه که آیا این روی کرد به مسائل بین المللی، آیا روی کردی هست که مثلا مسئله اتمی ایران رو یا مسئله جنگ در اوکراین یا مسئله غزه و اسرائیل رو یا مسئله به اصطلاح
چین یا روسیه رو حل کنه. رویکرد چی هست؟ من فکر نمی‌کنم این رویکرد مشخص نباشه. این رویکرد با صحبت‌های انتخاباتی و قبل از انتخابات و بعد دوره اول تقریبا مشخص هست که این به چه روندی داره میره. مشخصا بذارید بگم، ببینید آمریکا بعد از جنگ جهانی اول و مخصوصا بعد از جنگ جهانی دوم به عرصه سیاست خارجی یا سیاست دنیایی باید بگم گلوبال پالیتیکس وارد شد و بعد یاد گرفتیم مخصوصا بعد از جنگ جهانی دوم که با استفاده از پول و قدرت نظامی و تکنولوژی میتونیم نفوذی در کشورهای دیگه داشته باشیم که یا از گسترش ایده قدرت اتحادیه جماهیر شوروی و مارکسیسم یا کمونیسم جلوگیری کنیم یا شروع کنیم دنیا رو به سوی دموکراسی ببریم. خب یک جنبه بزرگش خرج کردن این پول‌های 65-70 میلیارد دلاری است که آمریکا خرج میکنه در سال برای کمک به کشورهای دیگه. در این فرمایش، این دستور فرمایشی فقط اسرائیل و مصر در واقع مسئولیت پیدا کردن و استثناء ویژگی داشتن. بنابراین رویکرد دولت آقای ترامپ و خود ترامپ مشخص هست، عواقبی داره این کار و مسئله رو حالا برمیگردم به این صحبتی که الان شد. ببینید وظیفه پرزیدنت آمریکا این هست که منافع ملی کشور رو تعریف کنه، با اون مندیتی، با اون دستور کاری که فکر میکنه از رای دهندگان گرفته ادامه بده به کاری که کرده یا میخواد بکنه یا اونی که مردم میخوان. خب مسئله آمریکا و غرب مسئله اتمی ایران هست. من لغت سازش رو چون در فارسی یک به اصطلاح بار منفی داره استفاده نمی کنم، ولی کامپرومایز اسمش رو بذارید، کامپرومایز، بله، یک سازگاری. اگر صورت مسئله حل کردن و مهار قدرت تسلیحاتی اتمی ایران هست، من فکر نمی کنم هیچ پرزیدنتی چه دموکرات چه ریپابلیکن بخواد این کارو انجام نده. حالا چه ابزاری استفاده میکنیم؟ فشار حداکثری، فشار حداقلی، فشار متوسط در راستای این مهم هست. چه جوری به اونجا برسیم یه بحث دیگه ایه. اما مسئله تغییر رژیم و مدد رسانی به جامعه مدنی بحث دیگه میشه. ما در سیاست دو نوع سیاست رو جدا میکنیم: سیاست کلان که مسائل امنیتی و اقتصادیه، سیاست خرد که مسائل حقوق بشری و فرهنگی و آرتیستیک ممکنه توش باشه. اگه اینا رو جدا کنیم، بعد اهمیت ادمنستریشن ترامپ رو هم از نظر اینکه پروتکشنیسته و هم از نظری که امنیت هم داخلی خارجی مهمه ارجحیت می‌بینه. من اینو اینجوری می‌بینم. فردا جان. آقای کیانی، نگرانی وجود نداره که به خاطر همین موضوعات ایدئولوژیک جمهوری اسلامی همین رو دریابه که واقعا اگر سر موضوع هسته‌ای یک امتیاز معناداری به آقای ترامپ بده، ممکنه اتفاقا مسائل حقوق بشری رو کنار بذاره، کما که واقعا هم ایالات متحده موضوعات حقوق بشری، حقوق همجنسگرایان، موارد این چنینی رو در مورد متحدانش در منطقه مثلا مصر و عربستان و امارات و اینها که دائم گوشزد نمیکنه. در مورد ایران هستش که از اونها استفاده سیاسی هم میکنه. چقدر فکر میکنید که ممکنه چنین خوانشی در تهران هم وجود داشته باشه و از این فرصت استفاده بکنه؟ تاریخ 40 و چند ساله جمهوری اسلامی نشون میده اینی که سیاستگزاران در داخل ایران از آنجا که سرسپرده یک شخص هستند و از آنجا که استقلال فکری ندارند، اشتباهاتی از این قبیل بسیار مرتکب شدند. بنابراین اینی که چنین خوانشی داشته باشند بعید نیست، ولی چنین خوانش اشتباهی است. امروز شرایط دنیا، شرایط منطقه، مردم داخل ایران، فشارهای خارجی نفس جمهوری اسلامی رو گرفتن. نگاه کنید ببینید در زمینه اقتصاد کجا قرار گرفته. ارز ایران رو به پایین ترین حد، اگه دلار همین روزا به 100,000 تومان نرسه من تعجب میکنم. بانک مرکزی، دولت به بانک مرکزی بدهکار، خزانه دولت خالی، نفت میفروشه با 1000 کلک و حقه بازی، ولی پول نقد نمیگیره، چون چینی که نفت میخره بهش میگه یا بهت یوان چینی رو میدم یا اینکه برنج پلاستیکی بهت میدم، هر کدومو که میخوای. من فکر میکنم که چنین خوانشی هم که شما گفتی محتمل هست، ولی اینی که بیاییم و بگیم که بله حالا این کمک ها قطع شد و اینا، من فکر میکنم بهترین فرصت برای جامعه بسیار توانای ایرانی در آمریکا، کسانی که 65 میلیون دلار جمع کردن که چنین بودجه رو جایگزین کردن،
براشون بسیار کار راحتی است. چرا این کار نمیکنن؟ خب باستی از خودشون پرسید. ولی سوال بدی نیست، چون امروز من در حلقه‌هایی که در واشنگتن دی سی راجبش صحبت میشه و صحبت میکنیم، ببینید فکر نکنید که مثلا عده‌ای نمیرن بگوین که چرا این کار کردید، چرا رد کردید، اینو خوب نیست. جوابی رو که میدن اینه که خب اگه شما ناراحت هستید، جامعه خود شما میتونه، چه کسانی بیشتر از شما دلشون برای آزادی مردم ایران باید بسوزه؟ شما کمک بکنید، شما این پول رو جمع بکنید، یک حرکت دیپلماسی مردمی رو شما آغاز بکنید. اون جوابی هم نداریم بدیم. فردا وقتی که این نوع با ما صحبت میشه جوابی نداریم بدیم، چون میگوید شما ثروتمندترین جامعه هستید، مردمتون در عذاب هستند و این بخش بسیار ثروتمند جامعه شما به هیچ عنوان علاقه‌ای که کمک میکنن. ممنونم آقایان. دوست داشتم بیشتر این بحث رو ادامه بدیم ولی متاسفانه فرصتمون داره به پایان میرسه. ممنونم از هر دوی شما. آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند و بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا. در میانه تنش‌ها میان جمهوری اسلامی و غرب بر سر برنامه هسته‌ای تهران و چند ماه بعد از درگیری نظامی مستقیم میان سپاه و اسرائیل، معاون قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه از خریداری جنگنده سوخوی 35 خبر داده. علی شادمانی، معاون هماهنگ کننده این قرارگاه، گفته هر زمان که لازم باشه برای تقویت نیروهای هوایی، زمینی و دریایی خریدهای نظامی انجام میشه. این اولین باره که یک مقام سپاه رسما خرید سوخوی 35 از روسیه رو تایید میکنه. پیشتر تسنیم گزارش داده که تهران تمهیدات لازم رو برای خرید هواپیماهای جنگنده روسی نهایی کرده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر. با مسابقه ندیمی، در سالهای اخیر بخش زیادی از تمرکز جمهوری اسلامی رو موشک و پهپاد بوده، کمتر روی جنگنده‌های سنتی. چقدر واقعا این سوخوی 35 اگر خریداریش عملیاتی بشه میتونه معنادار باشه در نظام تدافعی جمهوری اسلامی؟ خب فراد خان، مسئله خرید هواپیمای جنگنده همیشه وجود داشته. نیروی هوایی به خاطر قدیمی شدن و دیگه زمان بازنشسته شدن جنگنده‌هاش فرا رسیدم دنبال این بوده که هواپیمای جنگنده جدید خریداری بکنه، ولی مسائل سیاسی و همینطور تصمیم گیری ها در سطوح بالاتر که بودجه ها رو به برنامه موشکی بیشتر متمرکز کرده باعث شده بوده که اینا هیچ وقت نتونن به این آرزوی خودشون برسن. و از طرف دیگه خب همونطور که کردم مسائل سیاسی هم خیلی مطرح بوده و روسیه به عنوان تنها تامین کننده تسلیحات استراتژیک ایران چندین سال بود که هواپیمای جنگنده به ایران تحویل نمیداد، از زمانی که خیلی سال پیش یه تعدادی میگه 29 به ایران داد. همین چند سال پیش بود که صحبت خریدن سوخوی 30 شد از طرف نیروی هوایی ایران، عملی نشد. بعد تا حدود 3 سال پیش بود که وقتی که رئیس ستاد مشترک ستاد نیروهای مسلح ایران محمد باقری به مسکو سفر کرد در سال 1400، اون موقع صحبت‌هایی شد که ممکنه هواپیمای جنگنده سوخو از روسیه شد که بعد از تقریبا زمانی که جنگ اوکراین شروع شد این بحث خریدن سوخوی 35 در گرفت و این قضیه ظاهرا جدی شده. البته من تاکید بکنم مصاحبه آقای شادمانی و من گوش دادم اشاره‌ای به سوخوی 35 نکرده. سوالی که ازش شده بوده غیر مستقیم جواب داده که ما هواپیمای جنگنده می‌خریم، ولی وزیر دفاع و فرمانده نیروی هوایی و جانشین وزیر دفاع در چند مورد صحبت سوخوی 35 کرده بودن. اگر این هواپیما که گفته میشه 2 فروردش تحویل شده عملیاتی بشه در 3 اسکادران، در 3 پایگاه همدان، اصفهان و همینطور احتمالاً تبریز، میتونه قابل توجهی برای نیروی هوایی ایران تامین بکنه، از این جهت که هواپیما چند منظوره‌ای و رادار به نسبت قدرتمندی داره، موشک‌های هوا به هوا و همینطور توان حمله به اهداف زمینی رو هم دارن، میتونه قابلیت‌هایی رو در کنار موشک‌های بالستیک برای نیروی هوایی ایران تامین بکنه. ممنونم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی، و ممنونم از شما که بیننده ما بودید.